سلام، صبحت بخیر. امروز قرار از خونه کار کنم و گفتم که هم یه لایف آپدیت بدم، همین که یه روز کاری توی خونه رو با من ببینید که چجوریه. حالا الان میخوام روتین پوستیمو انجام بدم. این سرم اوردینری رو که مخصوص زیر چشمه، سرم کافئینش، از این استفاده میکنم برای زیر چشمم، هم برای پف زیر چشم خوبه چون من چشام یکم پف داره، مخصوصا سر صبح، چشم و دور چشم و اینا. و سرم بعدی که استفاده میکنم این نیاسینامید اسید اوردینریه که اینم معجزه کرده پوستمو. یعنی پوستم جوشای ریز داشته، یه سری جای لک داشته، همشو برده. و بعد اون این کرم آبرسان نیتروژن است، هیدروبوست. خیلی یعنی هیچی نتونستم جایگزین این بکنم. هنوز یکم صدام خوابالوه ولی خب دیگه شما بزرگی خودتون ببخشید. اصلا دارم طلوع آفتاب رو میبینم، خیلی فوق‌العاده است. کلا تو این 4 ماهی که من این کارم رو شروع کردم و ما اومدیم هلند، امکان این که 2 روز در هفته رو من دورکاری انجام بدم وجود داشته، ولی تا حالا انجام ندادم و این اولین روزه. حالا هنوزم به مدیرم نگفتم که امروز میخوام از خونه کار بکنم، اینطوریه که بعد به مدیرم بگم، به هم تیمیامم بگم و بعدش، ولی حالا ساعت 8 به مدیرم میگم. خب نکته بعدی که توی روتین پوستی حتما باید رعایت بکنیم ضد آفتابه. من الان دارم از اون استفاده میکنم، ولی این دیگه آخرش رو باید یه دونه جدید بگیرم. و قبل این من از لاروش پوزای استفاده میکردم که SPF 50 هم داشت. اون فوق‌العاده بود. این ضد آبه، یکم حالت سفت داره و دوستش ندارم. خیلی رو پوست من خوب العاده بود، اونو خیلی دوست داشتم بافته. اینم یه حالت مرطوب کنندگی داره، SPF هم داره. شت. بعد میام فقط از این رژگونه شیگلم استفاده میکنم. نایس. خب من رفتم ریملم رو زدم. اینم ریملیه که استفاده میکنم که خیلی هم راضیم. اینم از کیکوه و الانم میخوام این روژه رو بزنم. اینم از کیکوه، این شماره اسمارت، شماره 404. خب من رفتم لباسم رو عوض کردم، آرایشم هم که اینا، موهام هم که اوکی کردم، به خاطر اینکه درست از خونه کار میکنم ولی یه دونه جلسه دارم که باید تو شرکت بکنم، یا آپدیت از کاری که قرار امروز بکنم بدم، کاری که کردم. و برای همین ولی همچنان پیجامه پامه. خوبیش اینه، بذارید بهتون نشون بدم. بهتر از این نمیشه. خب بعد تو از همه دارم خسته میشم، چه بد نمیشن، من ایام تنگ ترم میشه ولی از دور بره کارت نمیشم. بعد تو از همه دارم خسته میشم. صبحتون رو پر انرژی شروع کنیم. الان میخوام صبحمو با آب ولرم و لیمو شروع کنم. رفتی از این خونه نمیدونی
سر رفتن چی شد حتی آسمون ابری شد میدونم بر نمیگردی ولی خب ای کاش میشد میبینی چقدر حالم خرابه اما همه عشقم این خونه رو ساختم تن من همه جونم واسه تو میلرزه دلم وقتی به مغز میزنی چه قشنگ هستن انگار یه موی دقم هرکی اومد ازم اونفم روزایی که اینجوری میشم هیچی نبوده پیشم نمونشم این دیشم. خب یکی دیگه از کارهایی که من انجام میدم هر روز صبح دفتر شکرگزاریمه. شکرگزاری میکنم. الان بذار دقیق بهتون بگم الان 11 ماه و 19 روزه که 11 ماه و 19 روزه که من هر روز دارم شکرگزاری میکنم بابت هر چیزی که دارم تو زندگیم و بابت چیزایی که میخوام بیاد تو زندگیم و خیلی حس خوبیه. اصلا نمیتونم بگم از معجزه شکرگزاری این که همه شکرگزار باشی چقدر جهان بهت بیشتر میبخشه. مثلا فکر کن تو حتی از پدر خودتم مادر خودتم هر روز تشکر بکنی بگی قربونت برم مرسی که امروز برای من آشپزی کردی مرسی که فلانقدر بهم پول دادی مرسی که مثلا منو به دنیا آوردی مرسی که منو گذاشتی مدرسه. چقدر اونا بیشتر بهت خدمات میدن چقدر بیشتر با دل و جون برات خرج میکنن با دل و جون برات یک کاریو میکنن چه خانوادت باشه چه پارتنرت باشه چه خدای خودت باشه. به نظرم شکرگزاری تمرین تشکر کردن چه از خدای خودت چه از خودت چه از اطرافیانت میتونه درهای عجیب غریبی رو برات باز بکنه. چیزایی رو تجربه بکنی که تو حالت عادی و با مغز منطقی با 2 تا 4 تا منطقی نتونی تجربه بکنی. اتفاقایی که من تو این 11 ماه تجربه کردم دقیقا این شکلی بود که خیلی از اتفاقاتی که برامون میافتاد با 2 تا 4 تا منطقی جور در نمی اومد ولی واقعا خدا همه جا هوامو داشته و من بابت این قضیه هر روز شکرگزاری میکنم. 2 تا بخش داره شکرگزاری هم همونطور که گفتم بابت چیزایی که دارم توی زندگیم و شکرگزارم و بابت چیزایی که میخوام بیاد به زندگیم و پیشا پیش براش شکرگزاری میکنم و فوق‌العاده. حتما به نظرم اگه هنوز کانکتین به خودتون به هسته درونی خودتون این کار رو انجام بدین نتیجهش فوق‌العاده است. یعنی تاثیرش رو تو همه جنبه های زندگیتون میبینید و این خیلی قشنگه. تا بعد از شکرگزاری میام مینویسم که امروز قراره چیکار بکنم که یادم نره اینطوری ذهنم خیلی درگیر نمیشه. مثلا وسط یه کاریم یهو مثلا استرس این که اون کارو انجام ندادم باید اون کارو انجام بدم به این زنگ نزدم به اون باید زنگ بزنم میگیرتم ولی وقتی مینویسم همینجا هم یادم نمیره همین که یه بخشی از ذهنم خیالش راحت میشه که اوکی انجام میده پوش نکن فشار نیار اوکی میشه. خب الانم ساعت 10:30 و میخوام صبحونه بخورم به خاطر اینکه دارم دیر صبحونه میخورم چون یه مشکلی پیش اومده بود توی کار. داشتم مسئول ایمیل های مارکتینگم بعد ایمیل های مارکتینگمون دیشب که ریلیز داشتیم داون شده از دیشب هیچی نفرستادیم. داشتم اونو چک میکردم حالا ارور رو پیدا کردم گفتم اول این صبحونه بخورم میخوام توست تخم مرغ و آووکادو بخورم و بعدش بشینم حلش بکنم.
عاشق آووکادو هم من. کافی و تخم مرغ و آووکادو خیلی هم خوشمزه است. خب الان تایم ناهاره و من از اونجایی که گشنم نیست چون صابونم رو خیلی دیر خوردم میخوام بشینم ناخونم رو درست بکنم، چون یک شنبه میخوایم بریم آمستردام. منم دیروز ناخونم رو ریموف کردم که رنگ لاکم رو عوض بکنم و الان میخوام بشینم ناخونم رو درست کنم. خب من لاک زدنم تموم شد، به نظرم که خیلی خوب شده، خیلی دوستش دارم. رنگش هم که بیبی بلو فیوریت من. آها اینو میخواستم براتون تعریف کنم که دیروز رفتم باشگاه و الان همه جام درد میکنه. اون هیچی تو دیروز سر کلاسمون 5 تا دختر بودن، از بین این 5 تا 4 تاشون دماغشون عملی بود و خیلی برای من عجیب بود. یعنی اصلا اولین بار بود که همچین چیزی رو وقتی که مهاجرت کردم دارم میبینم که مثلا از بین 5 تا دختر 4 تاشون دماغشون عمل کرده باشه. حتی تو ایران هم اینجوری فکر میکنم باشه، ولی خب خیلی برام جالب بود این قضیه. خب ما میشنویم که تو اروپا این قضیه کمتره، تو ایران خیلی بیشتره، ولی دیروز خیلی سورپرایز شدم با وجود اینکه سر کارم تا حالا ندیدم کسی دماغش عمل کرده باشه، ولی تو باشگاه سورپرایز شدم. خب من الان یادم اومد که فردا توی شرکت یه جشنیه که تمم یکی از شخصیت‌های دیزنیه و من اصلا یادم نبود، اصلا هیچ ایده‌ای هم ندارم که چی باید بپوشم. گفتم حالا برم، این ساعت دیگه هم همه جا بسته میشه، گفتم حالا برم ببینم یه تل میکی موزی، یه کلاهی، یه موی، عینکی، یه چیزی پیدا میکنم یا نه. باورتون نمیشه هیچی نمیتونم پیدا بکنم، هیچی نیست. بس بکنم که خیلی دیر اقدام کردم. با هم میرفتم یه جایی که داشته باشه این کاستوماشو. یه جایی رو دیده بودم قبلا، یه سری ماسک و مو و اینجور چیزا داشت ولی بسته بود. اون اینجا انقدر همه چیز سریع میبنده، یعنی تا بخوای به خودت بنجامی میبینی مغازه ها بسته شده متاسفانه. و تازه من توی فروشگاه چند تا ایرانی دیدم، 3-4 تا. خیلی برام عجیبه که ما توی این شهر کوچیکی انقدر ایرانی زیاده. چه آرامشی داره. اونم مدرسه است. حالا مدرسه های ما یه جوری دیوار میکشیدن یه وقت زندانی فرار نکنه.